انقدر که شاید حتی تصورشو نتونی بکنی، انقدر که نمیتونم خودمو نگه دارم، همش گریه میکنم و زار میزنم. نه واسه تو، نه واسه کس دیگه، واسه تنهاییام دلم گرفت، واسه اینکه یه نفرم، یکی یکه و تنها، واسه اینکه خودمم، واسه اینکه درد دلم و فقط به دلم میگم و خودم، واسه اینکه پیدا نکردم گوشی رو که بشنوه حرفای دلم. گفتی یکی بهتر از تو پیدا کردم، میخوام برم. یاد اون لحظه ای افتادم که به 1000 تا بهتر از تو گفتم من بهترینو دارم. اما امشب به دلم میگم آروم بگیر دلم، تنگ نشو براش. مگه نشنیدی جمله آخرشو؟ چیزی بینمون نبوده، این حرف آخرش بود. بعضی گریه نمی کنن، اما از چشماشون معلومه که اشکی به بزرگی یه سکوت گوشه چشمشون به کمین نشسته. هرچی که بینمون بوده همش حلالت باشه. دلی که بردی، نگاهی که دزدیدی، احساسی که پژمردی، دستایی که گرفتی، صدایی که شبا باهاش آروم خوابیدی. به جز یه چیز، لرز دلم از اولین نگاه حرومت باشه. لحظه ای که منو به گناه عادت دادی و رفتی. آهای با تو، اما با خودت هم که رفتی. هنوزم دوست دارم، مثل اون پسر کوری که خبر نداشت ماهی قرمزش مرده و هر روز براش غذا میریخت. خدایا کم آوردم. تو لیست آدمات نگاه بکن، اشتباه شده حتما. اسم من ایوب نیستا. بهش گفتم نرو، من دوست دارم. گفت میرم، منم دوستش دارم. انقدر دلم رو شکستم که روزی 1000 بار آرزوی مرگ میکنم. راستی امروز موامو تراشیدم، مویی که دست تو توش کشیده نشه بودنش بیهوده است. میخوامش چیکار؟ شکستم، میفهمی؟ به انتهای بودنم رسیدم، اما اشک نمیریزم. پنهون شدم پشت لبخندی که خیلی درد میکنه. خدایا دستامو زدم زیر جونم، مات و مبهوت نگات میکنم. طلبکار نیستم اما مشتاقم بدونم ته قصه چه میکنی با من. خدایا میدونی تک به تک افرادی که درد دل منو گوش میدن موهاشون سفید میشه. بیا و تمومش کن. به اسم اعظمت بریدم خدا، بریدم. تمومش کن.